أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا من خوب هستم. من هم خوبم، ممنون. عصر همه شما دوستان بخیر. بله عصر شما هم بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءالله شما هم وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. خب دوستان، شما صبح ساعت چند بیدار میشوید؟ من ساعت 8 بیدار میشوم. بله من آقا. صبح ساعت 8 صبح خیلی دیر بیدار میشوی علی شاختر؟ بله من ساعت 8 بیدار خب میشوم. شما دوستان بعد از بیدار شدن چه کار میکنید؟ من بعد از بیدار صبحانه میخورم. صبحانه میخوری؟ علی شاختر شما بعد از بیدار شدن اول مسواک بزنید، دست و صورت بشویید، بعد از آن صبحانه میخورید. بله آقا بله. بله اول دست و صورت بشویید، بله بشویید، بله یعنی آقا. مسواک بزنید. مسواک زدن یعنی برش کرنا. بله دست و صورت میں نے عمر استعمال کیا. مسواک بزنید و دست و صورت بشویید. بله بعد از مصدر کیا؟ بیدار شدن. بعد از بیدار شدن بله مسواک بزنید. بله یا بگید مسواک میزنم، دست و صورتم را میشویم و بعد از آن صبحانه میخورم. بله بله آقا. خب شما دوستان ساعت چند اتاق ها را تمیز میکنید؟ من ساعت 7 صبح اتاق یعنی کمروں. کب کمروں کی صفائی کرتی ہیں؟ تمیز میکنید. من ساعت 9 اتاق هارا تمیز می کنم. شما ساعت چند اتاق ها را تمیز میکنید؟ یعنی آپ ساعت کتنے بجے 9 کمروں کی صفائی کرتی ہیں؟ من بله ساعت 9 اتاق هارا تمیز می کنم. ساعت 9 صبح اتاق ها را تمیز میکنم. متوجه شدید؟ بله آقا. صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بله آقا. بله خیلی آقا. خوب. بله احسن. خب شما بفرمایید. علی شاختر سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. شما لطفا با ایرم فاطمه صحبت کنید. ایرم فاطمه سلام، بله شما آقا. خوب هستی؟ خوب بفرمایید. شما با هم گفتگو کنید. اور گفتگو بله. میں ایک چیز آن چیز اب مت کریے گا، واضح بله. کیجیے. ساعت بله چند آقا. می روی، ساعت چند می خوابی، ساعت چند بیدار می شوی، چه می پوشی، چه رنگی، چند شنبه، چه ماه. بله. بله فاصل ان کی بله بله. سلام خواهر جان. یہ کب شما بنا خوب؟ ایرم فاطمه ایسا لگے کہ آپ کو زبردستی ایسا نہ لگے کہ زبردستی گولی رکھ کے آپ کے کان پہ کہا گیا جلدی بولو. ٹھیک ہے، کبھی آپ کہیں مرشید ہم پہ ظلم ہوا ہے، ہم سے زبردستی بلوایا گیا ہے. جی بله. تو ایسا شما نہ خوب ہو، ایسا هستی؟ لگے کہ آپ شوق سے بول رہی ہیں، ایسا نہ لگے جیسے تھکی ہوئی ہیں، پریشان ہیں، ٹینشن میں ہیں. بله بفرمایید. یہ چہل ہونی بله چاہیے آواز میں. بفرمایید. بله. شما خوب هستی خواهر؟ بله من هم خوب هستم. اسم شما چیست؟ اسم من ابن فاطمه است.
اسم من لیشخ درست. شما اهل کجا هستی؟ و کجا زندگی میکنی؟ اهل موالپور هستم و در گجرات زندگی میکنم. شما اهل کجا هستی و در کجا زندگی میکنی؟ من اهل هند هستم و در شکارپور زندگی میکنم. خانواده شما چه خبر خواهر؟ خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. شما چه کاره هستی؟ من دانشجو هستم. شما چه کاری هستی؟ من طالبه هستم. پدر شما چه کاره است؟ پدر خان شما؟ پدر شما چه کاره است؟ پدر من روحانی است. پدر شما چه کاری است؟ پدرم کارمند است. مادر شما چه کاره است؟ مادر من خاندار است. مادر شما چه کاری است؟ مادرم هم خانه‌دار است. شما کجا هستی؟ من در اتاق هستم. شما کجا هستی؟ من در هم اتاق هستم. من هم در اتاق من هستم. هم در اتاق هستم. کتاب کجا است؟ کتاب در کیف است. مداد کجا بله است؟ مداد روی میز است. چند تا شما مداد اصلا؟ چند تا مداد روی میز است؟ زیر میز است خواهر. روی میز روی میز است. روی میز است. چند تا مداد روی میز است؟ 3 تا مداد روی میز است. چند تا لیوان بله در آتشخانه است. یک لیوان در آتشخانه است. آشپزخانه. شما چند تا خواهر و برادر داری؟ من یک خواهر و یک برادر دارم. شما چند تا خواهر و برادر داری؟ من یک برادر 2 تا خواهر دارم. شما کجا می روی؟ من بازار می روم. شما کجا می روی؟ من پارک می روم. شما با چه چیزی پارک می روی؟ من با ماشین پارک می روم. شما با چه چیزی پارک می روی؟ من پیاده پارک می روم. شما با چه کسی پارک می روی؟ من با مادرم پارک می روم. شما با چه کسی پارک می روی؟ من با خواهرم پارک می روم. شما چند ساعت پارک می روی؟ من ساعت 10 صبح پارک می روم. بله شما ساعت چند بازار می روی؟ من ساعت 4 بازار می روم. شما چه می پوشی؟ من لباس می پوشم. شما چه می پوشی؟ من پیراهن می پوشم. شما لباس چه رنگی می پوشی؟ من لباس مشکی می پوشم. شما لباس چه رنگی می پوشی؟ من لباس آبی می پوشم. خواهر شما روسری چه رنگی می دوست دارد؟ دوست دارد. خواهر روسری چه رنگی دوست دارد؟ بله خواهر من روسری آبی دوست دارم. دارد دارد بوله بله خواهر شما ای- چه بله؟ بوله خواهر شما روسری چه رنگی دوست دارد؟ بله. دارد. خواهرم روسری سیاه دوست دارد. امروز چند شنبه است؟ امروز یک شنبه است. بله فردا چند شنبه بود؟ دیروز چند شنبه بود. فردا چند شنبه است. آنے والا. بیروز شنبه بود. اب شما چه می نویسی؟ من تکلیف می نویسم. شما چه می نویسی؟ من نامه می نویسم. شما با چه چیزی تکلیف می نویسی؟ من با خودکار تکلیف می نویسم. شما با بله چه چیزی تکلیف می نویسی؟ من ماجیک تکلیف می نویسم. یک سال چند ماه دارد؟ 1 سال 12 ماه دارد. 1 سال چند فصل دارد؟ یک سال 4 فصل دارد. فصل اول سال کدام است؟ فصل اول سال فصل بهار است. بله فصل دوم سال کدام است؟ فصل دوم سال فصل تابستان است. فصل چهارم سال کدام است؟ فصل چهارم سال فصل زمستان است.
فصل بله. سوم سال کدام است؟ فصل سوم سال فصل پاییز است. بعد از فصل تابستان کدام فصل است؟ بعد از فصل تابستان فصل پاییز است. بله. بفرمایید. بعد از فصل بهار کدام است؟ بعد از فصل بهار فصل زمستان است. نہیں فصل اس کے بعد بول رہی ہیں نا. بعد از فصل بهار فصل تابستان است. ببخشید. ماه اول سال کدام است؟ ماه اول سال ماه فروردین است. ماه سوم سال بله. کدام است؟ ماه سوم سال خرداد است. ماه ششم سال کدام است؟ ماه ششم سال شهریور است. ماه هفتم بله. سال کدام است؟ ماه هفتم سال مهر است. ماه یازدهم سال کدام است؟ ماه یازدهم سال بهمن است. ماه دوازدهم سال کدام است؟ ماه دوازدهم سال اسفند است. خب شما مثلا بفرمایید ساعت چند بیدار میشوی، بعد از بله. بیدار شدن چه بله کار آقا. میکنی، بله آقا. قبل از بیدار شدن، قبل از وقت صبحانه خوردن چه کار میکنی، اس کا بھی بگو. بله. بله. شما ساعت چند میخوابی؟ من ساعت هفت هفت شب ساعت چند میخوابی؟ من درست معمولا ساعت 11 ساعت شب، 11 11 شب میخوابم، تقریبا حدود 10 بجے. ساعت 11 بجے مثلا. بله من ساعت 11 شب میخوابم. میخوابم. بله. بله. شما معمولا ساعت چند میخوابی؟ من معمولا ساعت 10 میخوابم. ساعت 10 شب میخوابی؟ بله با آقا. خیلی زود میخوابی؟ بله من ساعت 10 ساعت 10 من ساعت معمولا ساعت 10 میخوابم. بله. خب شما شما بفرمایید، شما بعد از کلاس فارسی چه کار میکنی؟ من بعد از کلاس فارسی مادرم و با خواهرم مادرم صحبت میکنم، با مادرم و مادرم و خواهرم چای میخورم. نمکین میخورم. چای بله نمکین میخورم. بله خیلی. خب ایران فاطمه شما بفرمایید، شما قبل از کلاس فارسی چه کار میکنی؟ من قبل از کلاس فارسی خانواده‌ام چای میخورم. با خانواده شما هم با خانواده چای میخورید؟ خیلی خوب هستن. دوستان متوجه شدید یا نه؟ بله بله آقا. آقا. بله خیلی خوب. احسن. شما بفرمایید. بله. ساجده سلام، شما خوب هستی؟ ساجده مشکل اینترنتی دارن شاید. خیلی خوب. کائنات سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. لطفا شما برنامه روزانه بیان کنید، برنامه روزانه چند را بیان کنید، برنامه بله. هفتگی. بسم الله. اسم من کائنات حسین است. من هر روز ساعت 4 صبح بیدار می شوم. 4 صبح. بله 4 صبح بیدار می شوم. بعد از آن وضو می گیرم. سپس نماز می خوانم و بعد از نماز خواندن قرآن می خوانم و بعد از آن ساعت 6 صبحانه آماده می ساعت کنم. 6 صبح صبحانه آماده میکنم. بله حسن. ساعت 6 صبح صبحانه آماده می کنم و بله. بعد سپس ساعت 7 صبح صبحانه می خورم و بعد از آن من در آشپزخانه در ظرف می شویم. بعد از ظرف شستن من اتاق را تمیز می کنم. سپس جارو می زنم و بعد از آن دوش می گیرم. بعد از دوش گرفتن برای دانشگاه آماده می شوم و ساعت 7 صبح با دوستم دانشگاه می روم و 5 ساعت در دانشگاه درس می خوانم. سپس در خانه می آیم و بعد از آن اذان ظهر من نماز می خوانم و بعد از نماز خواندن من ساعت 2 بعد از ظهر نهار می خورم.
سپس 2 ساعت استراحت میکنم و ساعت 4 بعد از ظهر من مطالعه میکنم و ساعت 5 در فارسی میخوانم. بعد از فارسی خواندن من در حمام در لباس میشویم. بعد از آن من دوش میگیرم و بعد از دوش گرفتن من نماز مغربین میخوانم. بعد از نماز خواندن دعا میخوانم. سپس شام آماده میکنم. بعد از شام با همراه خانواده شام میخورم و ساعت نیم موبائل میبینم. ساعت نیم کون سا ہوتا ہے؟ آدھے گھنٹے. نیم ساعت. ساعت اگر پہلے ہے تو ٹائم بتاتے ہیں یار. اگر پہلے ساعت اگر پہلے ہے تو ٹائم, اور اگر نیم ساعت اور اگر بعد میں ہے تو گھنٹہ. نیم ساعت, نیم یعنی آدھا, نیم ساعت آدھا گھنٹہ موبائل نگاہ میں کنا. نیم ساعت موبائل میبینم و ساعت 10 و نیم من با همراه خانواده صحبت میکنم. سپس نوحه میخوانم. بعد از نوحه خواندن من ساعت 11 شب معمولا می استراحت میکنم. می استراحت نه استراحت میکنم. بله, شب معمولا استراحت میکنم و ساعت 12 شب میخوابم. تمام شد. خوب متوجہ شدید دوستان. حسین فاطمه, باقی دوستان بنویسید, باقی دوست لکھ لیں. حسین فاطمه سلام. حسین فاطمه صدای من میاد. صد حسین فاطمه سلام آقا. شما ہیلو. بله سلام. شما آقا آواز جا رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. سلام. ہیلو. نیٹ ورک خراب. خیلی خوب. شما بفرمایید. نازیه. نازیه سلام. نازیه سلام آقا. سلام. خوب هستی شما؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی آقا؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله خانواده شما خوب هستم آقا. خانواده شما خوب هستن؟ آپ نے بتائیے, میرا تو ہے. خانواده من خوب هستن, خانواده شما نه. جی خانواده شما خوب هستن؟ خانواده من خوب هستم. اب آپ مجھے خانواده شما خوب هستن؟ بله خانواده من هم خوب هستن. خب شما چه کار میکنی؟ من درس میخوانم. بله من درس میں کیا میخوانم. کروں؟ بله شما چه کار میکنی؟ من درس میخوانم. بله شما بفرمایید معمولا هر روز چند ساعت درس میخوانی؟ شما هر روز معمولا چند ساعت درس میخوانی؟ بله مطلب کتنے بجے آپ کتنا ساعت پہلے ہے تو ٹائم, چند پہلے ہے تو گھنٹے. چند ساعت کتنے گھنٹے. شما ہر روز معمولا چند ساعت درس میخوانی؟ معمولا مثلا 5 ساعت درس میخوانم. من معمولا 5 ساعت درس میخوانم. خب شما معرفی میکنی خودتان را؟ بہت دن میں آئی ہیں نا. خب شما بفرمایید آیت الزهرا سلام. شما خوب هستی؟ آیت الزهرا سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ خانواده من خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها هم خوب هستن. شما لطفا برنامه هفتگی تان را بیان میکنی؟ من برنامه بله آقا. بله بفرمایید. برنامه هفتگی دوستان, برنامه هفتگی یعنی ویکلی ٹائم ٹیبل. برنامه هفتگی یعنی روزانہ کا ٹائم ٹیبل. برنامه هفتگی ویکلی. ٹائم ٹیبل. ہاں ویکلی شیڈیول. یہ جو آپ بتا رہے ہیں صبح سے لے کے رات تک کا ہے تو روزانے ہیں. روزانے تو آپ روزانے والا صبح سے رات تک کا بتا کے پھر آپ کہیے گا مثلا مثال کے طور پر من روزہ نہیں, پھر آپ کہے گا مثلا من صبح سے رات تک کا بتا دے گی. پھر مثلا من یک شنبے پارک می روم, پنج شنبے قبرستان می روم,
جمعے دعائے ندبے بھی خانم ہر بلے جمعے ہا یعنی ایوری فرائیڈے من دعائے ندبے بھی خانم پنجشنبے ہا بلے مثلا دعائے کمیل بھی خانم و ہر روز حدیث کسا بھی خانم بلے و مثلا یک شنبے برائے تفریح پارک میروام با خانوادے پارک میروام و ایسے کر کے ٹھیک ہے بلے آقا بلے فرمائش میں برنامے بیان کی ہفتگی و روزانے آگاہ ہفتگی کی کریں یا روزانے کی کریں؟ چلیے تو فرمائے جو بھی کیا وہ بتائیں روزانے کا بیان بلے روزانہ کا کر کے بیان دنوں کا بیان کر دی کہ اس دن میں یہ کرتی ہوں فلاں دن یہ کرتی ہوں فلاں دن یہ کرتی ہوں اسی میں شامل ہو جاتا ہے پہلے پیپر میں بلے آقا سلام من آیت الزہرا هستن من معمولاً پنج صبح بیدار می شوم بعد از بیدار شدن مسواک میزنم و دست و صورت میشویم و وضو میگیرم سپس نماز میخوانم مسواک میزنم و دست و صورت میدویم مسواک زدن لکھ لیجیے آپ لوگ لکھ لیجیے تاکہ مسواک زدن یعنی برش کرنا مسواک مصدر ہے مسواک زدن یعنی برش کرنا اس کا فعل کیا آئے گا مضارع اخباری مسواک میزنم مسواک میزنم من بعد از بیدار شدن مسواک میزنم و دست و صورتم را میشویم میں اٹھنے کے بعد برش کرتی ہوں اور ہاتھ منہ دھوتی ہوں سپس نماز میخوانم و یک ساعت قرآن میخوانم بعد از آن صبحانه میخورم و سپس معمولا ساعت 7 صبح دانشگاه میروم در دانشگاه من معمولا 5 ساعت درس میخوانم و سپس 12 ظهر خانه میروم بعد از آن دوش میگیرم و نهار میخورم سپس ساعت 1 بعد از ظهر نماز ظهر و عصر میخوانم بعد از آن معمولا 1 ساعت استراحت میکنم و ساعت 2 حسینیه میروم و مجلس میکنم بعد از 1 ساعت خانه میروم و ساعت 3 معمولا 2 ساعت مطالعه میکنم و ساعت 5 زبان فارسی میخوانم من معمولا 1 ساعت کلاس میکنم بعد از کلاس کردن من با برادرم پارک میروم ساعت 7 من نماز مغرب میخوانم بعد از آن 2 ساعت کاری خانه انجام میدهم ساعت 9 شب ساعت 9 شب شام میخورم و بعد از آن 1 ساعت درس مینویسم و سپس ساعت 11 شب میخوابم و بعد از خوابیدن من خواب دیدن و من هر روز نماز خواب میدیدم من هر روز نماز دعا میخوانم من هر پنجشنبه حدیث کسا میخوانم و ہر جمعے ایسے بھی کہہ سکتی ہے یا جمعے ہا خالی ہر ہٹا کے جمعے ہا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایوری فرائیڈے مثلا جمعے ہا لگا دی من جمعے ہا دعا توسل میخوانم و ہر شنبه دانشگاه میروم و تمام شد تمام شو احسن دوسرا صدای من میرسن بله آقا اینجا نگاه کنید دوستان بخوانید با من بخوانید ابرو انا فاطمه سلام شما خوب هستی ساجده صدای من میرسن ساجده زینب دار فاطمه بانو صدای من میرسن بولیے کسی کو آ رہی ہے زہرا آواز آ رہی ہے میری آپ لوگوں کو کوئی بول نہیں رہا ہے بلے آقا آ رہی ہے آواز خوب ابرو یعنی ساجدے شما چرا حرف نہیں میزنی ساجدے یہ بول کیوں نہیں رہی یہاں ساجدہ بالکل بھی آواز آ رہی ہے مجھے کیسے پتا لگے آپ تک آواز آ رہی ہے کم سے کم میسج ہی کر دیجئے کہ میں بول نہیں سکتی لیکن آپ کی آواز آ رہی ہے ساجدے جی
نہیں اب نیٹورک ایشو ہے ان کا. نہیں تو میسج کیا انہوں نے تاکہ پتہ تو لگے کہ میری آواز پہنچ رہی ہے، اتنا تو پتہ لگے کم سے کم. جو لکھو خوب زہرا سلام زهرا سلام خوب هستی شما بلند حرف بزنید. بله شما چند تا ابرو داری؟ من بولتا ابرو دارم. ابرو. لثه یعنی مسوڑا. لثه یعنی مسوڑا. بله شما لثه داری؟ بله من لسته دارم. چه چیزی آج دارد؟ چه چیزی آج دارد؟ فیل آج دارد. فیل آج دارد. ہاتھی کے جو لمبے والے دو دانت ہوتے ہیں اسے آج کہتے ہیں. چه چیزی آج دارد؟ فیل آج دارد. فیل یعنی ہاتھی. بله. آیا اسب آج دارد؟ نه. فیل آج دارد. نه. بله. شما با چه چیزی بازی میکنی؟ بازی کردن یعنی کھیلنا. شما با چه چیزی بازی میکنی؟ من با توپ بازی. چلیے ایک دفعہ میں پہلے پڑھ دوں. ابرو سب بولیے ابرو. لثه آج توپ ستاره بشقاب مسجد پرتقال گل تیر. ابرو یعنی آئیبرو. لثه یعنی مسوڑا. آج یعنی ہاتھی کے لمبے والے دانت. توپ یعنی بال. ستارے یعنی ستارہ. بشقاب تارا یعنی بشقاب یعنی پلیٹ. مسجد یعنی مسجد. پرتقال یعنی سنترا اورنج. گول یعنی فلاور پھول. تیر یعنی بلیڈ وغیرہ. غذا کھانا فوڈ. جوجے مرغی کا بچہ. جوجے. کلاس عینک یعنی عینک. قاشق یعنی اسپون چمچہ. ارو مت پڑے گا. عروسک گڑیا. مسواک خیلی خوب. زهرا ستاره کجاست؟ ستاره در آسمان است. ستاره در آسمان است. بریانی کجاست؟ بریانی در گوشت است. بریانی کا گوشت. جلدی سے کھائیے نا کہ ٹھنڈی ہو جائے گی. اتنی دیر میں پیٹ میں نہیں رہنی چاہیے، پیٹ میں ہونی چاہیے تھی. بس شما کجا نماز میخوانی؟ من در مسجد نماز میخوانم. شما بفرمایید برادر شما چه دوست دارد؟ برادر من پرتغال دوست دارد. شما چه دوست داری؟ من گل دوست دارم. بله. تو تیغ کجاست؟ تیغ در اتاق است. بله تیغ در مثلا در حمام است. تیغ در حمام است. غذا. بله غذا برای چیست؟ غذا برای خوردن است. بله. خب جوجه کجاست؟ جوجه در خانه است. در حیات است. حیات یعنی صحن. تو چند تا جوجه در حیات است؟ 5 تا جوجه در حیات. بله. چند تا جوجه در کلاس است؟ چند تا دانشجو در کلاس هستند؟ ولی 12 در کلاس هستند. چه کسی عینک دارد؟ پدرم عینک دارد. شما با چه چیزی بریانی میخوری؟ من با قاشق بریانی میخورم. بله. برادر شما با چه چیزی
باچه چیزی بریانی میخورد؟ برادر من بادست تو من برادر بریانی من بعد از میخورد. بریانی میخورد. بله. چه کسی عروسک دارد؟ عروسک آقا بچے کو کیا کہیں گے؟ بچے نہیں، اچھی خاصی جوان لڑکیاں بھی ڈول کو پسند کرتی ہیں. کئی من اپنے آپ کو کہیے من عروسک دارم، من عروسک دارم، من عروسک دارم. عروسک دارم یا بله بله. یا بچے یا دختر عروسک دارد. دختر عروسک دارد. شما ساعت چند مسواک میزنی؟ من ساعت 5 صبح پنج صبح مسواک میزنم. مسواک میزنم. بله مسواک میزنم. بله متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. خیلی خوب، خیلی خوب. انا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، بله من خوب هستم. شما خوب تو هستید؟ ویسے لوگ اتنے کم تھے، 20-22 آئے تھے، کم ہوتے دیکھیں 14-13-15 بچے. خب شما چه کار میکنی انا فاطمه؟ من درس میخوانم آقا. شما چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما معمولا چند ساعت درس میخوانی هر روز؟ هر روز چند ساعت؟ من معمولا 4 ساعت درس میخوانم آقا. اب آپ پوچھیے کچھ چند ساعت. ہیلو انا فاطمه. بله آقا. مطلب میں سوال کروں آپ خاموش ہیں، اب آپ کچھ پوچھیے ایسے ہی چند ساعت سے ہی. نیم بھول گئی کیا کہ میرے سوال کرنے کے بعد جواب دے کے پھر آپ بولیے. خب شما ہر روز معمولا چند ساعت درس میخوانی؟ انا فاطمه شما هر روز چند ساعت درس میخوانی؟ من معمولا 4 ساعت درس میخوانم آقا. شما هر روز چند ساعت درس میدهد آقا؟ میدهی. من هر روز معمولا 7 ساعت درس میدهم. خب شما بفرمایید. بله. خب شما بفرمایید شما بعد از نماز خواندن چه کار میکنی؟ من بعد از نماز دوباره خوابم. میخوابم. دوباره میخوابم. دوباره میخوابم. دوباره میخوابم. خیلی خوب. شما صبح ساعت چند میخوری؟ من ساعت 8 صبح صبحانه میخورم آقا. شما ساعت چند صبحانه میخوری؟ من معمولا صبحانه نمیخورم. من صبحانه نمیخورم. خب شما بفرمایید شما معمولا چند شنبه لباس میشویی؟ من معمولا جمعه لباس میشویم آقا. شما چند شنبه لباس میشویی آقا؟ من معمولا پنجشنبه لباس میشویم. شما هر روز دوش میگیری؟ بله آقا من معمولا هر روز دوش میگیرم. شما چند ساعت دوش میگیری؟ من 10 دقیقه دوش میگیرم. 10 منٹ. آدھے گھنٹے آقا. 10 دقیقه. بله من 10 دقیقه دوش میگیرم. خب شما 2 ساعت دوش میگیری؟ نه من هم 10 دقیقے دوش میگیرم. نمیشه. لڑکی 10 منٹ میں ہو ہی نہیں سکتا. لڑکی 1 گھنٹہ تو کم سے کم مان کے چلی. بله خیلی خوب. خیلی خوب. شما بفرمایید شما معمولا چه غذا بیشتر دوست داری؟ بله آقا. چه غذا بیشتر دوست داری؟ کدام غذا بیشتر دوست داری؟ بریانی دوست دارم. لائک موسلی. بله من بیشتر بریانی دوست دارم آقا. من بریانی بیشتر دوست دارم. چه کسی قورمه بیشتر دوست دارد؟ چه کسی قورمه بیشتر دوست دارد؟ شما قورمه بیشتر دوست دارد. من دادی. بله من همه چی دوست دارم. همه غذاها میخورم. خب شما بفرمایید. بله شما بفرمایید شما ظرف کجا میشویی؟ من در آشپزخانه ظرف میشویم آقا. شما لباس کجا میشویی آقا؟ من در لباس شویی در حمام لباس میشویم. شما بفرمایید شما در آشپزخانه میخوابی؟
Na man darutak mi khaba maga. Shuma kuja mi khabi aga. من در اتاق روی تخت میخوابم. شما بچه کسی میخوابی؟ من tanha mi khaba maga. Shuma bache kasi mi khabi aga. من تنها هستم و در تنها میخوابم. بله یعنی تنہا جملہ یاد آ گیا مجھے. کون سا تھا ایسا کوئی ورڈ یاد ہے آپ کو؟ تنہا. کس نے کہا تھا یا کس کو کہا تھا کہ تنہا آئے تنہا رہے اور تنہا ہی اس دنیا سے گئے تنہا ہی اٹھائے جائیں گے؟ کس نے کس کو کہا تھا؟ کسی نے سنا ہے یہ جملہ؟ میں نے تو نہیں سنا. نہیں سنا؟ کس نے کہا میں نے نہیں سنا؟ مطلب آگا آپ کلاس میں نہیں سنا یہ بول نہیں رہی کلاس میں نہیں، ویسے کہیں سنا ہے زندگی میں؟ یہ تو میں نے سنا ہے بالکل بہت بار سنا ہے. کس نے سنا ہے؟ میں نے علی شختر میں نے بہت سنا ہے. کہاں سنا ہے؟ کس نے کہا تھا؟ کسے کہا تھا؟ یہ مجھے یاد نہیں ہے لیکن جس میں بکس پڑھتی رہتی ہوں میں نے اس میں پڑھا ہے. سنا کیا پڑھا ہے میں نے خود. کون کسی کو یاد ہے تو بتائیں. نہیں یاد ہے؟ میں نے اپنے بھائی کو بولا تھا. اچھا ٹھیک ہے تو اچھی بات. یعنی جناب ابو ذر علیہ السلام آپ سب جانتے ہیں بے باک تھے، بولنے کے لیے ڈرتے نہیں تھے، نہ دشمنوں سے کبھی ڈرے. جب پہلی دفعہ اس دین اسلام آیا تو آپ مکے میں تشریف آئے چھان بین کرنے کے لیے تشریف لائے. جب آپ نے پیغمبر کی بات سنی، اسلام کو مانا سمجھا، اس کے بعد انہوں نے سوچا چلو واپس چل کے اپنے قبیلے میں تبلیغ کروں گا. یہ سوچ کے جیسے باہر چلے پھر جب کیا خیال آیا کعبے پہ پہنچ کے ٹیلے پہ کھڑے ہو کے اعلان لگانا شروع کر دیا دشمنوں کے خلاف. اور دشمن آئے اٹھا کے کوٹ دیا بیچاروں کو، گھیر کے مارا. جی تو جناب رسول خدا کے چچا آئے انہوں نے بچایا. زخمی تھے، ہل نہیں پا رہے تھے اپنے گھر روکاؤ نے. اگلے دن پھر چلنے لگے کہ چلو اب اپنے قبیلے واپس چلتا ہوں. پھر انہوں نے جانے کیا اٹھا، پھر گئے کعبے پہ اور پھر جا کے تکبیر کا اسلام کا لا الہ الا اللہ کا پھر پٹے، پھر کوٹ دیے گئے. تو اتنے بے باک تھے، ڈرتے نہیں تھے. یہی وجہ ہے کہ معاویہ کے زمانے میں جب شراب خوری عام تھی، دربار میں شرابیں جایا کرتی تھیں، اہل سنت کی کتابوں میں بھی موجود ہے، انہوں نے تقریریں بھی سن لیجئے گا. تو آپ نے اعتراض کیا تھا. پہلے تو خلیفہ کے خلاف منہ کھولتے تھے تو انہیں شام بھیج دیا تھا. شام میں اس کے خلاف بولتے تھے تو اس نے پھر خلیفہ کو خط لکھا. تو پھر اس کے بعد تیسرے خلیفہ کے دور میں آپ کو شہر بدر کیا گیا آپ کو، اور یہ اعلان کر دیا جو کوئی بھی ابو ذر کو بدر کا کرے گا انہیں سی آف کرنے جائے گا، اسے قید کر لیا جائے گا، سزا دی جائے گی. لیکن حضرت علی علیہ السلام، امام حسن، امام حسین اور کچھ یہ لوگ آپ کو بدر کا یعنی سی آف کرنے گئے. ربضہ ایک ایسی جگہ تھی بہت خطرناک، وہاں آپ کو تو آپ نے جب رخصت کیا تو پھر کہا کہ کچھ نصیحتیں فرمائی تھی جناب ابو ذر کو. پھر اس کے بعد کہا تھا خدا رحمت نازل کرے ابو ذر پر کہ تنہا آئے تنہا جیے اور تنہا ہی قیامت میں اٹھائے جائیں گے. یعنی ان کا مقامت الگ ہی ہوگا، ان کا مقام الگ ہی ہوگا. اور یہی وجہ ہے کہ اپنی بیٹی کے ساتھ غربت کے عالم میں ربضے کے بیابان میں آپ کا جب انتقال ہوا تو قافلہ گزر رہا تھا کیا تھا تو آپ کو وہاں دفن کیا، بیٹی کے ساتھ تھے بیچارے. بہت ظلم و ستم ہوا آپ کے خلاف، آپ سب جانتے ہیں، سنا ہوگا، پڑھا ہوگا. بہرحال لیکن یہ افسوس اسلام کی مسلمانوں کی بدبختی ہے کہ جتنے بھی اہل بیت رسول کو کے خلاف سازشیں رچنے والے منافق تھے ان کے لیے ان کو تو مانتے ہیں اور ان کے خلاف زبان نہیں کھولتے، اور اوپر سے اگر کوئی کچھ کہے تو جنہیں کیا کیا کرتے ہیں وہ آپ جانتے ہیں. دشمن، ہر دشمن کے خلاف اہل بیت اور رسول کا جتنے بھی دشمن ہیں سب کے لیے وہ سب کو مانتے ہیں وہ، اور ان کے لیے ان سے زیادہ مانتے ہیں. آپ یہ دیکھیے آپ جتنے بھی منافق تھے تو اس وقت یاد آیا تو کس نے کہا تھا؟ مولا کائنات نے کہا تھا. کس کے لیے کہا تھا؟ جناب ابو ذر کے لیے کہا تھا. دعا دی خدا رحمت نازل کرے ابو ذر پر کہ تنہا جیے اور تنہا ہی مریں گے اور تنہا ہی اٹھائے جائیں گے. وہاں پر تنہا سے مراد ان کا کیا تھا، مطلب مولا کا وہاں پہ یعنی کوئی ساتھ نہیں تھا، اکیلے پڑ گئے. اب بھائی جب مثلا انہیں کوئی رخصت کرنے بھی نہیں آ سکتا تھا، اتنی سختی کر رکھی تھی حکومت نے. تنہائی کے عالم میں مرے، جنازہ بھی پڑا تھا تو وہ قافلہ گزر رہا تھا تب انہوں نے وہ کیا تھا. شاید
یا مولا کائنات شاید معجزے کے ذریعے پہنچے تھے، جناب عمار یاسین کون سے وہاں نکل رہے تھے. وصلی اللہ علیہ محمد و آلہ الطاہرین. اللهم صل على محمد وعلى محمد من تنہا ہستم و تنہا میخواهم. انشاءاللہ موفق و معید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما همان خدا جميعا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ.